این هفته توی کلیک چیا داریم؟ توی داغ‌ترین روزها در بیش از 100,000 سال گذشته، اولش یه توضیح کوچولو بدیم درباره تلاش‌ها برای جذب کربن ناشی از آلایندگی بشر. آیا با همه این تغییرات اقلیمی آب رفته به جوی باز میگرده؟ بعدش یه گزارش داریم درباره جاده‌های برقی که میتونن خودروها رو تغذیه کنند و شاید ما رو از باتری‌های سنگین و معطلی شارژ شدنشون خلاص کنند. میدونستی توی اروپا هنوز بیشتر قطارهای بین شهری دیزلی‌اند؟ یه قطار سه‌گانه سوز شاید راه حل میان مدتی باشه برای رسیدن به قطارهای تمام برقی. و ببینیم کسانی که برای مبارزه با اطلاعات غلط درباره تغییرات اقلیمی در شبکه‌های اجتماعی می‌جنگند، امیدشون به چیه واقعا؟ سلام، به این برنامه کلیک خوش اومدید. من هادی نیلی هستم. ماه ژوئیه، یعنی همین ماه میلادی که پشت سر گذاشتیم، داغ‌ترین ماه در تاریخ ثبت شده هواشناسی بوده. البته دانشمندان میگن شواهد نشون میده این داغ‌ترین ماه در 120,000 سال اخیر بوده. کره زمین، جایی که هنوز تنها نقطه قابل زیست برای ما در تمام کیهانه که ازش خبر داریم، تابستوناش داغ‌تر و داغ‌تر میشه، طوفان‌ها و سیلاب‌هاش ویرانگرتر و ویرانگرتر و زمستون‌هاش سخت‌تر و سخت‌تر. و تقریباً همه دانشمندان میگن که تغییرات اقلیمی نتیجه کارهای بشره و گازهای آلاینده‌ای که دهه‌هاست بدون وقفه در جو زمین رها میکنه. مثلا با سوزوندن سوخت‌های فسیلی که گازهای گلخونه‌ای منتشر میکنند. سوزوندن این سوخت‌ها مثل نفت و بنزین و گاز و گازوئیل سالانه بیش از 37 میلیارد تن دی اکسید کربن تولید میکنه که سال به سال هم بیشتر میشه. هر ذره دی اکسید کربنی که وارد هوا میشه در تغییرات اقلیمی روی زمینمون تاثیر داره. اما اگه فرضاً همین حالا هم همه چیز رو خاموش کنیم، مشکل حل نمیشه، بلکه باید مقادیر زیادی CO2 اضافه را از جو زمین جمع کنیم، چیزی که بهش میگن جذب کربن. این فناوری همچنان خیلی گرون قیمته. همین هفته دولت بریتانیا از 20 میلیارد پوند معادل حدود 30 میلیارد دلار بودجه برای احداث تأسیسات جدید برای جذب کربن پرده برداشت که البته منتقدانش میگن همزمانیش با صدور اجازه حفاری‌های عمیق در دریا برای استخراج نفت و گاز یکم عجیب و طعنه‌آمیز بوده. قبلا درباره جذب کربن در کلیک گفتیم. مثلا این اولین نیروگاهی بوده که در سال 2014 از فرایند جذب و ذخیره کربن استفاده کرده. گازها از طریق کانال‌ها به ساختمان ویژه این فرایند هدایت میشن و اونجا دی اکسید کربن طی فرایندی شیمیایی از بقیه گازها جدا میشه. بعد فشرده‌اش میکنن و جایی چند کیلومتر زیر زمین ذخیره‌اش میکنند. این سامانه از انتشار حدود 2/3 دی اکسید کربن تولید شده این نیروگاه به جو زمین جلوگیری میکنه. در سال گذشته چیزی معادل 3/4 میلیون تن گاز رو با این روش ذخیره کردند. پروژه های دیگه هم هستن که بازدهی حتی بیشتری دارند. پس نمیشه به همین پروژه ها یکم پر و بال بدیم و بحران تغییرات اقلیمی رو برای همیشه حل کنیم؟ جوابش ساده نیست. در اون صورت به 10,000 واحد از این سامانه ها نیاز داریم که در حال حاضر فقط چند ده تا ازشون در سراسر دنیا مشغول کارند. فعلا جذب و ذخیره کربن نمیتونه حلال همه مشکلاتی باشه که به تغییرات اقلیمی منجر شده. اما خب یه قدم هم یه قدمه. علیرغم تلاش‌های جمعی طی 2 دهه گذشته، واقعاً نتونسته به عنوان یک فناوری موفق مقرون به صرفه دوامپذیر در مقیاس تجاری رشد کنه. علتش هم اینه که بسیار هزینه بره. به طور مثال نمیتونی برای جذب کربن از لوله‌ای به ضخامت اگزوز ماشین استفاده کنی. فناوریش هنوز به جایی نرسیده که بتونه در اون اندازه‌های کوچیک ساخته بشه. خودروهایی که باتری دارن هنوزم 1001 مشکل دارن که باید حل بشه. ترس و اضطراب از این که این باتری ها تا کجا ما رو میبره، صبر کردن برای شارژ شدن کامل باتری ها و منابع محدود برای تولید باتری ها از جمله این مشکلاتن. حالا سوئد رویکرد متفاوتی در پیش گرفته و امیدواره که بتونه بخشی از این مشکلات رو از سر راه برداره. اونم با جاده‌های برقی که خودروها بتونن در طول راه خودشون رو شارژ کنن به جای این شارژرها. آدریان موری رفته جنوب سوئد تا شاهد رونمایی این پروژه باشه. شارژ بدون زدن دوشاخه به پریز برق. آیا آینده خودروهای برقی میتونه به این سادگی باشه؟
در شهر لاند در جنوب سوئد منو بردن در جاده تکامل یا اِوولوشن رود چرخی بزنم. این به نظر یه خودروی برقی معمولیه، اما زیرش یه چیز متفاوتی داره. یه شاخک داره و وقتی با ریل برقی تماس برقرار میکنه میتونه در حین حرکت شارژ بشه. جاده به قسمت‌های کوچیکی تقسیم شده که در اصل برق زیر خودرو رو روشن میکنه. برق انگار خودرو رو دنبال میکنه. بیشتر از 3 تا شاخک اتصال داریم که باز میشن و اینطوری به طور پیوسته جریان برق رو از جاده دریافت میکنیم. فناوری اینجا بیسیم نیست. بهش میگن شارژ شدن رسانا. یه اسکیل الکتریک. همون جاده‌های الکتریکی اسباب بازی رو تصور کنید. برق از داخل نوارهای فلزی که در طول ریل کشیده شده به خودرو منتقل میشه. یه دوربین روی چراغ‌های سبز LEDه که کمک کنه این مدار رو همیشه جایی نگه داریم که وسط خودرو قرار بگیره. یه سامانه آنتنی و مجموعه‌ای از حسگرها هم باعث میشن که فقط بخش‌های مورد نظر برق داشته باشه. هر خودرویی رو شناسایی میکنه و اینطوری میشه برای مالک خودرو بر اساس مقدار انرژی که مصرف کرده قبض فرستاد. این زیر یه آنتن گیرنده داریم. وقتی خودرو بالا سرش قرار میگیره تا 650 ولت برق میگیره و وقتی ماشین رد شد فوری خاموش میشه. شرکت ایلون رود که سازنده این فناوریه استدلال میکنه که ساختن جاده‌های برقی خیلی منطقی تر از ساختن شبکه‌های عظیم ایستگاه‌های شارژه. این مسئله به خصوص برای اتوبوس‌ها یا کامیون‌هایی که مسافت‌های طولانی باید برن مهم‌تره. در حقیقت اگه همه باتری‌های کوچکتری داشته باشن، ارزان‌تره که جاده‌های برقی بسازیم. خرج زیرساختارش رو در میاره. برای همه خودروهای چهارچرخ جواب میده. برای آزمایش روی یه ماشین تسلا و یه ماشین نیسان لیف تغییراتی رو اعمال کردن. البته اینها هیچ ارتباط مستقیمی با این دو شرکت ندارن. این فناوری روی یه اتوبوس شهری و حتی این ون هم پیاده شده. به نظرم وقتشه بذارین من امتحان کنم. زیاد پیش نمیاد بتونم بشینم پشت ون. وانت رو میخوام ببرم وسط. خب ببینیم میتونیم اون شاخک‌ها رو متصل کنیم به جاده؟ حالا شد. میتونم چراغ سبز رو ببینم. ایناهاش نه؟ حالا انرژی کافی برای اینکه هم خودرو حرکت کنه و هم باتری‌ها رو شارژ کنه داریم. و وقتی که از جاده خارج بشی، خودکار این شاخک‌ها هم برمیگردن بالا و میتونی 2 برابر مسیری که شاخک‌ها وصل بوده بدون اتصال اونا به رانندگی ادامه بدی. اما همچین چیزی جریان برق وسط جاده چقدر ایمنه؟ چه برای راننده و چه برای مردم؟ معتقدیم سامانه واقعا ایمنی داریم که نمیشه هکش کرد. اگر کسی بخواد دستکاریش کنه فوری خاموش میشه. این جاده آزمایشی در لاند 1 سال دیگه هم اینجا خواهد بود. این یکی از ریل‌هاییه که در جاده اِوولوشن امتحان شد که در یک محیط واقعی آزمایش شده. این رو برمیگردونیم آزمایشگاه و بازش می‌کنیم تا ببینیم برف، آب، یخ، هر چیز دیگه‌ای چه اثری روش گذاشته. حالا مسیرهای تازه‌ای داره ساخته میشه که در بلژیک و برای آزمایش در سرعت‌های بالا طراحی شدن. این شرکت نوپا داره فرای شهرها رو هم به برنامه کارش اضافه میکنه. مثلا راه‌ها و جاده‌های محوطه بندری یا تأسیسات صنعتی. اگه شبکه گسترده‌ای از ریل‌های شارژ کننده یا سامانه جاده الکتریکی داشته باشی، دیگه لازم نیست کل انرژی مورد نیازت رو حمل کنی. این یعنی میتونی اندازه باتری رو کوچیک کنی. میتونیم برق رسانی رو تسریع کنیم، اما از منابع خیلی کوچکتری استفاده کنیم. در مقایسه با اینکه هر کسی یه باتری بزرگ داشته باشه. ولی باز هم به کلی زیرساخت‌های جدید نیاز داریم که ساخته بشن. مگه نباید تمام این ریل‌ها نصب بشن؟ سرمایه‌گذاری لازم داره، اما بهش نیاز داریم تا این تغییر میسر بشه. و به نظر من در آینده اینطوری نیست که فقط شارژر سیمی داشته باشیم یا فقط جاده برقی. در واقع همه گزینه‌ها رو خواهیم داشت. چون اگه بخوایم 100% برقی بشیم، برای شارژ کردن به کلی زیرساخت نیاز داریم. اینجا در سوئد برنامه‌ها برای اینکه تا سال 2025 اولین جاده برقی دائمی کشور رو بسازن داره جلو میره. پس شاید در آینده نه چندان دور بتونیم همونطوری در حال حرکت شارژ هم بکنیم. این روزا دیگه به وسایلی که با باتری کار میکنه و باش این ور اون ور میریم عادت کردیم. از خودرو گرفته تا اسکوتر و دوچرخه باتری خور. اما قطارهای باتری دار پس کجان؟ آدم فکر میکنه اونا هم باید تا الان دیگه رایج شده باشن. ولی واقعیت اینه که خیلی از خطوط راه آهن هنوز برقی نشدن که بشه این کار رو کرد و بخش بزرگی از راه آهن هنوز متکی به سوختهای دیزلیه.
در اروپا هم هنوز قطارها بیشتر با گازوئیل راه میرن. با این حال اروپا داره به استقبال اولین قطار مسافربری سه‌گانه سوز خودش میره. این قطار بین دیزل و خطوط برقی و باتری‌های داخلی انتخاب داره. پل کارتر رفت ایتالیا، جایی که دارن این قطار رو میسازن و همونطور که حدس میزنین سوارش هم شد. این ممکنه یه قطار معمولی به نظر برسه، اما در اروپا در نوع خودش اولینه. این قطارها که در قلب ایالت توسکانی دارن ساخته میشن، اولین قطار سه‌گانه سوز مسافری هستن که در اواخر سال 2022 در بعضی خطها به کار افتادن. علاوه بر یک شاخک برقرسان یا همون پانتوگراف برای اتصال برق بالا سرش و یک موتور دیزلی استاندارد، یک واحد باتری هم در اونها تعبیه شده و میتونه بین این سه حالت انتخاب داشته باشه. این قطارها رو شرکت هیتاچی ریل در پلتفرم ماساچو این شرکت برای ترن ایتالیا که اپراتور راهن ایتالیاست میسازه. میتونه حالتها رو در حرکت با هم ترکیب کنه بدون هیچ وقفه یا اختلالی. ترکیبی از هر دو. کارشناسان و طراحان ما دارن دائمی روش کار میکنن. کاهش وزن باتری یعنی کاهش مصرف انرژی. ترن ایتالیا اسم خطاش رو از روی ژانرهای مختلف موسیقی انتخاب میکنه، مثلا راک، پاپ یا جاز. تصمیم گرفتن اسم قطارهای مدل ماساچو رو بذارن بلوز. قطارهای دیزلی همچنان مورد نیازن و احتمالاً حالاها حذف نمیشن، چون میزان دسترسی به خط آهنهای مناسب قطارهای برقی جا تا جا خیلی فرق میکنه، به خصوص از این سر تا اون سر اروپا. اینه که سازندگان قطارها و اپراتورهای راهن در سراسر دنیا دارن به راههای سبزتر و کارآمدتر فکر میکنن که وقتی برق در دسترس نیست بتونن همچنان قطارها رو راه بندازن. این قطارها هنوز برای بخش بزرگی از مسیرشون به سوخت دیزلی نیاز دارن. باتری‌ها فعلا فقط تا 15 کیلومتر برد دارن که البته میتونن وقتی قطار در حرکت هم شارژ بشن، چه در حالت دیزل و چه در حالت برقی. وقتی قطار به ایستگاه نزدیک میشه، کاملا میره روی نیروی باتری تا آلودگی و سر و صدا رو کم کنه. مواقع دیگه از برق سیم‌های بالا سر قطار استفاده میکنن. جایی هم که برق کشی نشده میره روی موتور دیزلی. اما باتری‌ها توی اون حالت هم میتونن به بخش‌های دیگه قطار برق برسونن، مثلا برای روشنایی و گرمایش. بزرگترین چالش‌های پیاده کردن فناوری باتری در قطار چیه؟ وزنشه یا مصرف انرژی؟ ترکیبی از هر دو. کارشناسان و طراحان ما دارن دائمی روش کار میکنن. کاهش وزن باتری‌ها یعنی کاهش مصرف انرژی. جا هم میگیره. تکامل باتری‌ها داره این جنبه‌ها رو بهبود میده. به همین دلیل از لحاظ وزن و اندازه جایگاه خوبی هستیم، اما نیاز به آزمایش داریم قبل از اینکه روانه بازار بشن. علیرغم این، هیتاچی ادعا میکنه که قطارهای جدیدشون 50% کمتر از یک قطار معمولی دیزلی گازهای آلاینده منتشر میکنه. در حال حاضر تمام تمرکز ما روی راه حل‌های باتری محوره. البته بخش تحقیق و توسعه ما داره روش کار میکنه، اما از لحاظ آماده بودن برای بازار خاطر جمعیم که این راه حل در کوتاه مدت و میان مدت خیلی موفق میشه. مثل خودروها، چشمانداز تأمین انرژی برای قطارها هم نیروی باتریه. اما برخلاف خودروها، قطارها هنوز راه زیادی دارن که برن. قطارهایی شبیه به این یه قدم از بقیه جلوترن، اما هنوز خیلی مونده تا قطارها بتونن کاملا با باتری حرکت کنن. ولی حداقل میشه گفت دارن روی ریل هاشون به اون سمت حرکت میکنن. مقامات شهر سانفرانسیسکو شرکت اکس یا همون توییتر سابق رو به خاطر نصب لوگوی جدید این شرکت جریمه کردن. مقامات گفتن این شرکت متعلق به ایلان ماسک مجوز نصب تابلو رو نداشته. شهرداری گفته یه دست همسایه‌ها به خاطر نور مزاحمش شکایت کردن. جزیره اورکنی در اسکاتلند اولین جا در بریتانیا است که پستچی پهپادی داره و نامه‌های ساکنان رو با این هواپیماهای بدون سرنشین به دستشون میرسونن. در یک همکاری مشترک، پست بریتانیا و شرکت پهپادی اسکای پورتس قراره فعلا برای 3 ماه این طرح رو آزمایش کنن، اما با توجه به موقعیت مکانی جزایر ممکنه همیشگی بشه.
یوتیوب در رقابت با تیک تاک ابزارها و امکانات جدیدی برای تدوین ویدیوها در سامانه یوتیوب شورتس معرفی کرده. با این ابزارها میشه به ویدیوها جلوه‌های تصویری و برچسب اضافه کرد. همینطور میشه همزمان با ضبط یک ویدیوی دیگه‌ای کنارش گذاشت. یوتیوب گفته هدفش تشویق کاربران به تولید محتوای الهام بخشه. و ناسا داره یه سرویس پخش ویدیویی به نام ناسا پلاس راه میندازه. بیننده‌های این سامانه که ناسا گفته مناسب خانواده است میتونن پوشش زنده عملیات ناسا رو تماشا کنن و از سریال‌های جدید درباره ماموریت‌های فضایی ناسا لذت ببرن. ناسا پلاس قراره اواخر سال جاری راه اندازی شه. خب الان میخوایم یه گزارش ببینیم درباره اطلاعات غلط در شبکه‌های اجتماعی، ولی دوست دارم قبلش درباره یه گزارش در قسمت اخیر برنامه 37 درجه حرف بزنم که با اسکن کردن این کد میتونید تماشا کنید. درباره یه جنبه دیگه مربوط به شبکه‌های اجتماعی، وقتی که نمیتونیم سرمون رو از اینستاگرام و تلگرام و امثال اونها در بیاریم، با وجودی که خودمون متوجه میشیم زیادی توشون وقت گذروندیم و خسته شدیم. یا کارهای دیگه هم داریم که بهشون برسیم، ولی به جاش فقط هی داریم صفحه‌های مختلف رو بالا پایین میکنیم. وضعیتی که راستش خود منم گاهی مچم رو میگیرم که توی همچین حالتی هم. البته الان کمتر از قبل. همکارم نازنین معتمدی توی این قسمت از برنامهش درباره سلامت تن و روان دنبال این رفته که ببینه برای حل مشکل اعتیاد به شبکه‌های اجتماعی چه کارهای ساده و موثری میشه کرد. But there are practical things that we can do with social media. One of them راه‌های کاربردی زیادی هست. اعلان‌ها یا همون نوتیفیکیشن‌ها رو خاموش کنید. موقع خوردن غذا و همینطور هنگام تماشای تلویزیون شبکه‌های اجتماعی رو چک نکنین. یه جایی از خونه رو بکنین پارکینگ گوشی، مثلا دم در، یه جایی که صندلی نیست. هر وقت خواستین گوشی رو چک کنین برین ایستاده اونجا چک کنین و برگردین. مخصوصا میگم ایستاده که احساس راحتی نکنین. روی مبل که چک کنین امکان این که مدت طولانی تری در این شبکه‌ها بچرخین بیشتره. در روز یه مدت زمان معقول مشخصی به شبکه‌های اجتماعی اختصاص بدین. از تایمر یا زمانسنج استفاده کنین تا به این مدت پایبند بمونین. گوشی ها اصلا داخل اتاق خواب نبرین و برای بیدار شدن از ساعت زنگدار استفاده کنین. هر روز زمانی برای فعالیت‌های کاملا آفلاین که به تکنولوژی ارتباطی نداره داشته باشین، مثل ورزش، مطالعه یا گوش دادن به موسیقی و اینجور چیزا. هر وقت که امکان داره خانواده و دوستان حضوری ببینین و در مدت ملاقات شبکه‌های اجتماعی رو چک نکنین. برنامه‌ها یا اپ‌های غیر ضروری و گروه‌های مختلف در مثلا تلگرام، واتساپ رو حذف کنین. تعداد دوستانتون رو در شبکه‌های اجتماعی کم کنین. یه بار در ماه آخر هفته اصلا به گوشی دست نزنین. به نظر من شدنی، دنیا به آخر نمیرسه. تحقیقات نشون داده وقتی احساس رضایت از زندگی بالا میره، وابستگی به اینترنت و شبکه‌های اجتماعی هم کم میشه. بهتر خانواده‌ها با هم بیرون برن یا تو خونه کارایی بکنن که بدون نیاز به چرخیدن در شبکه‌های اجتماعی دوپامین ترشح بشه، مثلا تخته، ورق، پازل و یه همچین چیزایی. شاید با اینجور فعالیت‌ها سرعت ترشح دوپامین کندتر باشه، ولی در نهایت خوشحال‌تر خواهیم بود. با وجود تغییرات اقلیمی که دیگه الان اغلب ما داریم با گوشت و پوستمون لمسشون میکنیم و با اینکه تقریبا همه دانشمندان میگن شواهد نشون میده آلایندگی هایی که بشر در طبیعت کره زمین ایجاد کرده از عوامل این تغییراته، اما هنوز هستند عده‌ای که این شواهد رو انکار میکنند. به خصوص این چند سال اخیر شبکه‌های اجتماعی سکوی محبوب این دشمنان واقعیت بوده. تیک تاک که در اصل یک اپلیکیشن برای همرسانی ویدیو بود، حالا مدتیه که بعضی برآورد میکنند حتی بیشتر از گوگل به عنوان منبع جستجو برای جوانان استفاده میشه. هرچند به دلایل مختلف در ایران پر استفاده نیست، از جمله دسترسی سخت بهش از داخل ایران. یک گزارش از مارکو سیلوا ببینیم که چطور حامیان واقعیت میخوان جلوی نشر اطلاعات غلط رو در اپلیکیشن تیک تاک بگیرند. Wake up guys, global warming isn't real. There is no climate change in the manner in which they speak. با افراد زیادی در دنیای واقعی برخورد داشتم که خیلی در مورد کار من بدبین بودن، اما میخوام بهشون بگم که توطئه‌ای در کار نیست. تغییرات اقلیمی واقعیت داره.
داگ پژوهشگر اداره هواشناسیه و میدونه که تغییرات اقلیمی چه تهدید بزرگی به حساب میاد. Temperatures in England breached 40 degrees Celsius for the first time. Devastating scenes that have become all too familiar. This area has not seen sustained rain for 2.5 years. شواهد تغییرات اقلیمی بی حد و حصره، اما در تیک تاک ممکنه یه برداشت دیگه ای ازش پیدا بکنین. 3 facts why climate change is not man-made. The banks of this world know it's not going to happen. محتوای زیادی هست که واقعیت‌های اساسی درباره تغییرات اقلیمی رو زیر سوال میبرن و خیلی راحت میشه تصویر غلطی بهمون بده درباره اینکه چقدر در مورد علوم اقلیمی مطمئن هستیم. من این چیزها رو هی میبینم و واقعا خستگی به تنم میمونه و باعث میشه دلم بخواد بهتر درباره توضیح علمی تغییرات اقلیمی توضیح بدم. داگ دیگه مجبور شد خودش دست به کار بشه، اون هم روی تیک تاک. به عنوان یک پژوهشگر حوزه اقلیم میخوام آدم‌ها بفهمن این موضوع چقدر روی زندگیشون، چه همین حالا و چه در آینده تاثیر میگذاره. و داگ تنها هم نیست. این روشنه. در دانشگاه تغییرات اقلیمی خونده، موضوعی که شخصاً براش مهمه. نیمی از خانواده من در سریلانکا زندگی میکنن که از کشورهایی که بیش از همه از تغییرات اقلیمی آسیب میبینن. آدمهایی که برام مهمن از این تغییرات لطمه میخورن. همین الان هم دارن ازش آسیب میبینند. روشن در شبکه‌های اجتماعی هزاران دنبال کننده داره. معروف به زدن پنبه ویدیوهای پربیننده‌ای که ادعاهای غلط درباره تغییرات اقلیمی پخش میکنن. کاری که من میکنم اساساً اینه که ادعاهاشون رو با منابع علمی مقایسه میکنم و جایی که غلط گفته باشن رسواشون میکنم. به گفته روشن، ویدیوهایی که نیاز به راستی آزمایی دارن مثل مور و ملخ ریختن. اگه کسی بگه کاری که در تیک تاک انجام میدی مثل یه جور پلیس عقیدتیه، بهش چی میگی؟ من سعی ندارم کسی رو سانسور کنم و اگر میخواستم هم نمیتونستم. درسته؟ کاش افراد بیشتری توی موقعیت من بودن که قدم جلو میذاشتند و وارد این بحث ها میشدن. چون الان این فضا به شدت دست آدم‌هایی که رک بگم هیچ سابقه علمی ندارن که بتونن با اطلاعات کافی در این باره حرف بزنند. تیک تاک از این مشکل خبر داره. در ماه زمین که همین آوریل گذشته بود، سیاست جدیدی رو درباره اطلاعات نادرست تغییرات اقلیمی اعلام کرد. به گفته این شرکت، محتوایی که خلاف علم باشه رو حذف میکنه. ویدیوهایی که مثلا توش گفته شده تغییرات اقلیمی وجود نداره یا بشر در اون دخالت نداره. سیاستی که بعضی‌ها میگن از سیاست‌های پلتفرم‌های شبکه‌های اجتماعی دیگه جلوتر هم میره. قطعاً به نظر میاد که رویکرد نسبتاً صریحی باشه برای حذف چنین محتوایی. جای پای پلتفرم‌های دیگه‌ای مثل متا، گوگل و پینترست گذاشته از لحاظ اینکه کاملاً تمرکز کرده روی مدیریت محتوا. ما هم تصمیم گرفتیم این سیاست جدید تیک تاک رو امتحان کنیم. 365 ویدیو شناسایی کردیم که این مقررات رو نقض کرده بودن. یعنی یا انکار کرده بودن تغییرات اقلیمی واقعیه یا اینکه گفته بودن بشر دخالتی در اون نداره. این ویدیوها رو تحت عنوان سوء اطلاعات آسیب زننده گزارش کردیم، کاری که هر کاربری میتونه انجام بده. دست کم یه روز صبر کردیم و بعدش برگشتیم دیدیم 95% ویدیوهایی که گزارش کرده بودیم همچنان سر جاشونه. و نکته مهم اینه که این ویدیوها شدیداً داشتن توجه و بازدید هم میگرفتند. چیزی حدود 30 میلیون بازدید. این ساختمون رو میبینین؟ اینجا دفتر مرکزی تیک تاک در بریتانیاست که در مرکز لندن قرار داره. من درخواست مصاحبه با شرکت رو دادم اما رد شد. به جاش یه بیانیه دادن که میگه این شرکت اطلاعات نادرست آسیبزا درباره تغییرات اقلیمی رو منع میکنه و محتوا و حساب‌هایی رو که مقرراتش رو نقض کرده به طور دائمی حذف کرده. همینطور میگه که داره با کسانی که کارشون راستی آزمایی ویدیو هاست همکاری میکنه و به افرادی که به دنبال محتوا درباره تغییرات اقلیمی روی تیک تاک هستند یه لینک به اطلاعات معتبر رو نمایش میده. وقتی لینک های ویدیوهایی رو که گزارش کرده بودیم برای تیک تاک فرستادیم، اکثرشون رو حذف کرد و اونهایی که هنوز آنلاین هستند، خب بیشترشون رو دیگه به کاربرها توصیه نمیکنن. و مهمتر از همه تیک تاک 65 حساب کاربری رو که اطلاعات نادرست درباره تغییرات اقلیمی منتشر میکرد تعلیق کرد. در این گیرودار داگ در اداره هواشناسی از قدم‌هایی که تیک تاک برداشته جون گرفته. به عنوان پژوهشگر اقلیم واقعاً قدر این که تیک تاک این سیاست رو در پیش گرفته رو میدونم و درکم میکنم که وقت میبره تا به طور کامل عملیاتی بشه.
ولی سوال من از داگینه، آیا بیرون انداختن آدم‌ها از تیک تاک و حذف محتوا واقعاً بهترین راه برای حل این معضله؟ حذف محتوای آسیبزا احتمالاً جایگاه خودش رو داره، اما به عنوان یک پژوهشگر اینکه من رو چالش کنید خوشحال میشم. شاید باید تمرکز کنیم روی تبلیغ کردن و تقویت اطلاعات درست درباره علوم اقلیمی، به جای اینکه صرفاً محتوایی رو که دوست نداریم حذف کنیم. به پایان این قسمت از برنامه کلیک میرسیم. این برنامه و برنامه‌های قبلی ما رو میتونید هر وقت خواستید در یوتیوب ببینید. با اسکن کردن این کد میرسید به برنامه‌های ما در یوتیوب. در اینستاگرام و تردز هم هستیم با این نشانی. میتونید در شبکه‌های اجتماعی ما رو دنبال کنید و با ما در تماس باشید. برامون بگید که فکر میکنید این فناوری‌هایی که درباره‌شون حرف زدیم چطور میتونه زندگی شما رو تغییر بده. تا برنامه‌های بعدی مراقب خودتون باشید و بدرود.